بزرگمهر یارو وکیل دفاع محکوم شده به 28 سال زندان از بازداشتگاه موقتی یا سیزا به بازداشتگاه جریمه‌ای یا کارسر انتقال یافته است. مسئولان میگن که او را برای نقض ترتیب و نظام بازداشتگاه به کارسر فرستادن و 15 شبانه روز در آنجا نگه داشته خواهد شد. صدرالدین شریفزاده یک مسئول بازداشتگاه رقم 1 شهر دوشنبه روز 4 اکتبر در صحبت با رادیو آزادی خبری به بازداشتگاه جریمه‌ای انتقال یافتن بزرگمهر یاروف را تصدیق کرد. او گفت بزرگمهر یاروف 3 بار قاعده یا ترتیب نظام بازداشتگاه را ویران کرد و بنابر همین برای 15 شبانه روز به بازداشتگاه جریمه‌ای یا کارسر انتقال داده شد. به قول شریفزاده بزرگمهر یاروف 5 روز قبل به کارسر انتقال یافته است. جزای جنایتی برای ویران کردن قانون تطبیقی با مدت 15 شبانه روز به جریمه گذاشته شده. قاعده آورده کرده. برای ویران کردن قاعده تطبیقی دلیل ما هست که کجا است. اگر به شکل مدرس اجرا کردنی باشه بوده که باید دویدن همون محکم کرده باشن خطا بشه دور میده پس. اجرای جریمه‌ای بجرمندگی است. نظارت است تکرار نظارت متعارف نظر گذار موجود مرتبط تفصیل درجه نسبت یعنی نظام. اگر اصلا قانونی تطبیقی دخیل بیان کرده. یک مرتبه گویی شکایت داره که خدو وای کنشکنی کرده. دوی مرتبه کانده درست طریق خطی. اصلا مرتبه به جریمه گذاشته. اما نزدیکان بزرگمهر یارو روز 4 اکتبر در صحبت با رادیو آزادی گفتند که امکان دارد او بعد از نشر خبرها در مورد اذیت و شکنجه‌اش در بازداشتگاه موقتی به کارسر انتقال یافته است. خورینیسا اسحاقова مادر بزرگمهر یاروف با رادیو آزادی گفت پسرش را روز 29 سپتامبر به بازداشتگاه جریمه‌ای انتقال دادند و از او هیچ خبری ندارند. روز شنبه بیا عرضه بنویس بعد بدرو حاضر میز حاضر مجلس که حال جمع میزنن 3 جا دمدرم کشکودا میگن که ما خطی تو جمع نمیزنه ما گپ زدن نمیکنیم. خورینیسا اسحاقова همسر بزرگمهر در این بین چند بار برای بزرگمهر غذا برد اما در بازداشتگاه آن را قبول نکرده و گفتند که وی در کارسر نگهداری می شود. حقوق شناسان میگن شرایط کارسر مثل شیزا یا بازداشتگاه جریمه‌ای بوده در آن غذای آورده نزدیکان برای محکوم شده قبول کردن نمی شود و نیز از ملاقات با نزدیکانش محروم می باشد. بزرگمهر یاروف که بعد حمایت از حقوق اعضای ریاست بازداشته حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در سال 2015 دستگیر شد در مجموع به 28 سال زندان محکوم گردیده است. دادگاه حکم‌های او را از روی ماده‌های دعوت عمومی برای به عمل برآوردن فعالیت افراط‌گرایی، بی‌احترامی به نماینده دادگاه و تحقیر نماینده حاکمیت اثبات شده و قانونی می‌نامد. اخیراً بزرگمهر یاروف برای تحقیر پرزیدنت و قلابی نیز عیبدار دانسته شد. بزرگمهر یاروف و نزدیکانش حکم دادگاه‌های تاجیکستان را دارای انگیزه‌های سیاسی ارزیابی کرده گفتند که آمادگی و در حمایت از حقوق اعضای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در تیرماه سال 2015 چند هفته بعد غیرقانونی و تروریستی اعلان شدن این حزب سیاسی باعث بازداشت و در جنایت‌های صادر نکرده گناهکار اعلان شدن وی گردید.